بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین محمد و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه جدید تحت عنوان کیمیای سعادت در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی هستم. در همین ابتدای برنامه از الله متعال مسئلت می نمایم که به بنده توفیق عنایت بکند که اون چه که مورد رضایت و خوشنودی الله متعال هست در این برنامه جدید خدمت شما بینندگان عزیز بتونم ارائه بدم. و از الله متعال می خواهم که به بنده و شما کسانی که این برنامه رو دنبال می کنید توفیق عمل کردن به گفته ها و شنیده هایمون رو به ما عنایت بکند. برنامه جدید ما تحت عنوان کیمیای سعادت هست. اسم این برنامه رو همونطوری که احتمالاً آشنایی دارید از کتابی گرفتم تحت همین عنوان و همین نام به نام کیمیای سعادت از ابو حامد غزالی از علما و عارفان قرن پنجم هجری و قمری که ایشون تحت همین عنوان کتابی رو به رشته تألیف در آوردن به نام کیمیای سعادت. جالب این هست که این کتاب هم به زبان فارسی است و در ایران چاپ‌های مختلفی انجام گرفته و این کتاب به زبان فارسی هم چاپ شده. در این کتاب غزالی رحمه الله بعد از اینکه تعریفی و مقدماتی در مورد سعادت ذکر می کند، بعد از اون کتاب ارزشمند احیاء و علوم الدین رو که کتابی مفصل در مورد مسائل مختلف اعتقادی، فکری، حلال، حرام، معاملات، مسائل اخلاقی است، منجیات و مهلکات هست، در این کتاب کیمیای سعادت مختصر کرده. البته وقتی که ما این موضوع رو کیمیای سعادت رو انتخاب کردیم، معنیش این نیست که تنها اون چرا که در کیمیای سعادت امام غزالی رحمه الله ذکر شده ما فقط اونها رو بیان میکنیم، بلکه ما جدیدترین مسائلی رو که در رابطه با رسیدن به راه سعادت هست و اون سری مسائلی رو که برای سعادت مفید هستند و طبق جدیدترین دستاوردهای علمی و دینی و شرعی خدمت شما بینندگان عزیز بیان خواهیم کرد. امیدواریم که اون سعادتی که خیلی از انسانها به دنبالش هستند و نمیتونن به راحتی بهش برسن، ما بتونیم به اون سعادت در دنیا و آخرت برسیم. اما کلماتی که در این عنوان به کار رفتن، یکی کلمه کیمیا هست و یکی کلمه سعادت هست. کیمیا به باور گذشتگان و به باور انسانهای قدیمی عبارت بوده از ماده‌ای که اگر این ماده رو به هر فلز بی ارزشی میزدن، مانند مس، مانند آهن، مانند روی، این تبدیل به طلا و در واقع یک فلز با ارزش می شده. یک تصوری بوده مال قدیمی ها. اما بعدها کیمیا به معنی هر چیز نادر و هر چیزی که کمیاب هست استفاده شده. وقتی که در این تعریف وقتی گفته می شود کیمیای سعادت، یعنی اون سعادتی که کیمیاست، اون سعادتی که نادر هست، اون سعادتی که کمیاب هست و به راحتی قابل دسترس نیست. پس در اینجا موصوف که کیمیا باشد به سوی صفت که سعادت باشد مضاف شده و وقتی که ما میگیم کیمیای سعادت، یعنی اون سعادتی که انسانها به دنبالش میگردند اما کمیاب و نادر هست و انسانهای اندکی میتوانند به این سعادت دست پیدا بکنند. اما وقتی که صحبت از سعادت میکنیم و تعریف سعادت رو میکنیم، سعادت همونطوری که میدونید در لغت به معنی خوشبختی است، به معنی احساس راحتی است، به معنی این که انسان در زندگی خودش
اعم از این که در چه وضعیتی و در چه حالتی به سر میبرد، مقداری احساس خوشحالی، احساس طمأنینه و احساس آرامش بکند. حالا اینی که انسان چه وقت، چگونه، به خاطر چه چیزهایی که در اختیار داشته باشد احساس آرامش می کند و احساس طمأنینه می کند، این نسبت به انسانهای مختلف متفاوت هست و شاید بعضی از انسانها فکر می کنند که وقتی به مال خوبی برسند، وقتی به مال ثروت خوبی برسند و بتوانند این مال و ثروت را در اون جهتهایی که میخواهند مصرف بکنند، میگن خب ما به سعادت رسیدیم. اما شاید این گونه نباشد و خیلی وقتها هم این گونه نیست. چه بسا انسانهای ثروتمندی که از پول و امکانات مادی بالایی برخوردار هستند اما احساس سعادت نمی کنند. در بدبختی زندگی می کنند، در گرفتاری زندگی می کنند. اون صحت بدنیشون و سلامتشون دچار مشکل هست. اعصاب آرامی ندارند و چه بسا انسانهای ثروتمندی که وضع مادی خوبی هم دارند و خودکشی می کنند. پس ما می بینیم گرچه خیلی از انسانها سعادت رو در ثروت می بینن، اما ثروت مطلقاً انسان رو نمیتونه به سعادت برسونه. و بعضی از انسانها هم سعادت رو در این میبینند که مثلا با فلان زن، با فلان دختر زیباروی ازدواج بکنند. فکر میکنند این گونه به سعادت میرسند. اما خیلی ها با زیبارویان ازدواج میکنند و نه تنها این که به سعادت نمیرسند، بلکه دچار بدبختی، دچار گرفتاری و مشکلات متعدد در زندگی میشوند. این هست که سعادت در واقع یک عنصر کمیاب و کیمیایی است که ما باید در جستجوی آن باشیم. و بعضی هم سعادت رو در این می‌بینند که کارهای بزرگی انجام بدند، اختراعات و اکتشافاتی به دست بیاورند، موفقیت‌هایی در اون کاری که انجام میدن و شغلی که دارند به دست بیارند. اینو سعادت میمونند. این هم چه بسا سعادت کاملی نباشد و بسیاری از انسان‌هایی که در کار خودشون، در شغل خودشون موفق شدن، مطرح شدن، کارهای بزرگی رو هم انجام دادن، اما در نهایت خودکشی کردند. در نهایت آرامشی در زندگیشون وجود نداشته. پس این هست که انسان‌ها نگاهشون و نگرششون به سعادت متفاوت هست و چه بسا به این سعادت نرسند. اما اگر در رابطه با ماهیت سعادت صحبت بکنیم که سعادت چیست، اولا با بگیم که سعادت یک امر مادی نیست، یک امری قابل لمس نیست، یک امری قابل دیدن و شنیدن نیست، بلکه یک حالت درونی است، در درون انسان وجود دارد. و اگر انسانی از وضعیت زندگیش، از حالتی که درش به سر میبرد، راضی و خوشنود و قانع به اون وضعیت باشد و در درونش احساس سرور و خوشحالی بکند، این معنیش این هست که انسان با سعادتی است. حالا میتواند این سعادت موقت باشد و میتواند این سعادت طولانی باشد، اما این اساس سعادت هست که انسان در درون خودش احساس آرامش بکند. صاحبان علوم مختلف، دانش‌های مختلف، فیلسوفان، روانشناسان و مسلمانان از سعادت تعریف‌های مختلفی رو ارائه دادند. فیلسوفی مانند افلاطون میگه که سعادت عبارت است از اینکه انسان مزین به مکارم اخلاق باشد، دارای ارزش‌های اخلاقی باشد، شجاعت داشته باشد، شهامت داشته باشد، سخاوت داشته باشد، جوانمردی داشته باشد، صداقت و راستی و عدالت در درونش گسترش پیدا بکند. میگوید انسانی که این ویژگی‌های اخلاقی خوب در درونش گسترش پیدا بکنند و به اینها معتقد و باور داشته باشد و به اینها اخلاق و رفتارش مزین و آراسته باشد، این انسان انسان با سعادتی است.
فیلسوف دیگری مانند ارسطو میگوید که سعادت عبارت است از این که انسان از 5 ویژگی برخوردار باشد. ویژگی اول صحت بدن هست، از سلامت و تندرستی برخوردار باشد، مریض و بیمار نباشد. ویژگی دوم این هست که از نظر کسب و کار و پول درآمد مناسب و خوبی داشته باشد و این درآمد رو در جهت درست خرج بکند. ویژگی سوم این هست که برای سعادت، اینها رو ارسطو میگه، که انسان در بحث‌های علمی خودش و کاری خودش موفقیت کسب بکند، احساس بکند که من انسان موفقی هستم و در این کارها موفقیت‌هایی کسب بکند. از عقل و خرد و اندیشه سالمی برخوردار باشد و در نهایت این که در میان مردم از شهرت خوبی برخوردار باشد. ارسطو میگه اینها، صحت بدن، صحت عقل، درآمد خوب، شهرت خوب، موفقیت در کار و زندگی، اینها اسمشون چی هست؟ سعادت هست و وقتی که انسان اینها رو داشته باشه به سعادت میرسد. خب روانشناسان هم که معلوم هست که میگن که انسان اگر به یک آرامش در زندگیش دست پیدا بکند، حالا به هر صورتی که این آرامش و این احساس رضایت درونی و احساس خوشنودی درونی رو داشته باشه، این اسمش چی هست؟ سعادت هست. اما مفکران و اندیشمندان اسلامی میگویند برای رسیدن به سعادت باید به ماهیت و حقیقت انسان مراجعه بکنیم. باید ببینیم که انسان اصولاً به عنوان اینکه از جسم و روح تشکیل شده چه نیازهایی دارد، چه خواسته هایی دارد، جسمش چه نیازهایی دارد و روحش چه نیازهایی دارد. آیا نیازها و خواسته هایی که جسم داره با نیازها و خواسته های روح موافق است یا مخالف؟ اگر با یکدیگر تضاد و تناقض دارند، چگونه بتوانیم در میان خواسته های جسم و خواسته های جسم مادی و روحی که معنوی است و بعد الهی داره و از جانب الله متعال هست، اگر اینها با یکدیگر خواسته ها و نیازهایشون تناقض و تضاد دارن، اینها رو چگونه با یکدیگر جمع بکنیم و توازنی بین اینها ایجاد بکنیم و عدالت ایجاد بکنیم؟ در نتیجه نگاه متفکران و نگاه اندیشمندان اسلامی به این موضوع این هست که ما به ماهیت انسان نگاه میکنیم. انسان یک ماهیت مادی داره به نام جسم و یک ماهیت معنوی دارد به نام روح. جسم یک سری خواسته هایی دارد، نیاز به خوردن دارد، نیاز به نوشیدن دارد، نیاز به استراحت دارد، نیاز به لباس خوب دارد، نیاز به پوشاک خوب دارد. اینها خواسته های جسمی هستند. یا به عبارت دیگر نیاز به یک زندگی مادی خوبی دارد. و روح انسان یک سری خواسته های معنوی دارد، تا اینکه یک سری خواسته های معنوی دارد، نیاز به دین دارد، نیاز به اخلاق دارد، نیاز به عبادت دارد، تا اینکه اون گرسنگی و تشنگی روحیش سیراب بشه و سیر بشود. اگر اندیشمندان اسلامی میگویند اگر ما بتوانیم در میان خواسته های روحی و خواسته های جسمی و مادی توازن برقرار بکنیم، به گونه‌ای که هیچ یکی بر دیگری نچربد و غالب نشود، این میگن چی؟ سعادت. این انسان به سعادت میرسد. به تعبیر قرآن کریم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. پروردگارا در دنیا به ما نیکی عنایت کن، خوبی عنایت کن، یعنی یک زندگی خوب عنایت کن. و فی الاخره حسنه، و در آخرت هم به ما خوبی و نیکی عنایت کن. و قنا عذاب النار، و ما را از عذاب جهنم نجات بده. این آیه قرآن کریم اشاره به همین مطلب دارد که یک توازن بین خواسته های مادی و جسمی و دنیوی و همچنین خواسته های اخروی برگزار بشود. و متفکران و اندیشمندان اسلامی میگویند با توجه به این ماهیت انسان، اون انسانی با سعادت هست
که میان خواسته های روحی و جسمی توازن برقرار بکند و هر دوتا رو در کنار یکدیگر داشته باشد. و در صورتی که خواسته ها و نیازهای جسم و مادی رو برآورده بکند، سعادت دنیوی برایش فراهم می شود، به شرط اینکه به روح هم بپردازد. و وقتی به معنویات عمل می کند، روحش در دنیا هم به سعادت می رسد و در آخرت هم به سعادت می رسد. این هست که ما معتقدیم که انسان نیاز به دین دارد برای برآورده ساختن نیازهای معنوی خودش. همونطوری که جسم انسان نیاز به آب و غذا دارد، روح انسان هم نیاز به آب و غذا دارد. اگر آب و غذای جسم انسان غذای مادی و آب مادی است که ما در دنیا می نوشیم، روح انسان نیاز به عبادت دارد، نیاز به پرستش دارد، نیاز به عبودیت دارد، نیاز به یکتاپرستی دارد، نیاز به ذکر الهی دارد. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. شما باید بدونید که با ذکر و یاد خدا هست که دلها آرام میگیرد. و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای اینکه دو بعد قضیه با یکدیگر مخلوط نشوند فرمودند که ولا تنس نصیبک من الدنیا. شما عبادت کنید، پرستش کنید، بندگی کنید، نماز بخونید، روزه بگیرید، اما مبادا نصیبتون رو از دنیا فراموش کنید. نصیبتون رو در دنیا هم داشته باشید. این است که در اسلام حق ندارد جانب مادی بر جانب روحی غلبه بکند، یعنی به گونه انسان به دنبال مادیات بیفتد و حرکت بکند که مسائل روحی و معنوی رو کلا از بین ببرد. این هم جرم هست در اسلام و درست نیست. و همچنین به اندازه‌ای به دنبال مسائل روحی و معنوی برود که دنیاش را زیر پا بگذارد. این هم جرم هست و این هم در اسلام پذیرفته نیست و باید یک توازن و تعادلی بین خواسته های جسم و روح ایجاد بشود. من اینجا اون حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بیادم میآید که پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم 3 نفری رو که نزدیک از همسران پیامبر اومدن و از عبادت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدن و اون همسر پیامبر این عبادت رو توضیح داد. بعد رفتند، یک گفت من همیشه روزه میگیرم، یک گفت من هرگز ازدواج نمیکنم، یکی گفت من شبها رو کامل به عبادت میستم. وقتی پیامبر اومد و پیامبر رو اطلاع دادن، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود برگردونید اینها رو که هلاک شدن. بعد گفت من که پیامبر شما هستم هم ازدواج میکنم هم کارهای دیگه انجام میدم. من که پیامبر شما هستم بعضی روزها رو روزه میگیرم، بعضی از روزها رو روزه نمیگیرم. من که پیامبر شما هستم بخشهایی از شب رو به عبادت میپردازم، بخشهایی رو میخوابم. و فرمودند من رغب عن سنتی فلیس منی. کسی که از سنت و راه و روش من در واقع دوری بکند و روی گردانی بکند از من نیست. و این هست که در اسلام سعادت با ایجاد توازن بین خواسته های روحی و مادی ایجاد می شود. امیدواریم خداوند متعال به همه ما توفیق بدهد تا راه سعادت رو طی بکنیم. از اینکه ما را همراهی کردید تشکر می کنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدا یار و نگهدارتون.